الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا هستید براتون بهترین آرزوها رو میکنم و از همه مهمتر آرزو میکنم که طاعات و عبادات این ماهتون و همه ماه‌های دیگه‌تون قبول باشه و دعاهاتون مستجاب. ما در لحظات بسیار مهمی در این ماه هستیم، روزهای آخری هستیم که باید توجه ویژه‌ای به این لحظات داشته باشیم، چه بسا تا سال دیگر به این مرحله نرسیم و عمر انسان کفاف ندهد، لذا غنیمت بشماریم این رو. امروز هم در مورد احکام روزه ماه مبارک رمضان صحبت میکنیم. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد هستند. عرض سلام دارم خدمتتون. و علیکم السلام و رحمت الله. بنده هم خدمت شما استاد بزرگوار و همچنین دستاندرکاران برنامه و بینندگان عزیز محترمون عرض ادب و سلام دارم. بله، بسیار متشکرم. ما در مورد بعضی از احکام روزه به ویژه مخصوصا اینکه با اواخر ماه مبارک رمضان نزدیک میشیم صحبت بکنیم. یکی بحث اعتکاف هست. آیا اعتکاف اولا حکمش چی هست و چگونه انجام میشه؟ بله. اعتکاف از مستحبات هست که در این ماه بنا به حالا خیراتی که در این ایام نهفته هست و برای اینکه ما حرص بیشتری داشته باشیم و اون اجر و ثواب ازمون فوت نشه، سنت هست و سنت قرار داده شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم خودشون در حیات خودشون هر سال این ایام رو به هر حال اعتکاف میکردن و همچنین امهات المؤمنین و همچنین دیگر بزرگان صحابه این رو داشتن و این رو عملی میکردن و تا زمان ما هم این هنوز مونده. پس اعتکاف در از خودش مستحب هست و سنت مؤکده هست که انسان برای اینکه همون شبی که خداوند در قرآن بهش اشاره کرده لیلة القدر خیر من 1000 شهر، تا این اجر عظیم و پاداش بزرگی که در نظر گرفته شده برای افرادهایی که در پی اون هستند اون ازشون محروم نشه. پس این که انسان اعتکاف صورتش به این صورتی که افراد یعنی خودشون کاملا جدا میکنن از حیات زندگی و از به هر حال فعالیت‌های اون، سعی میکنن که این ایام 9 شب یا 10 شب چیکار کنن؟ در اختصاص بدن به عبادت. بله. اختصاص دادن به عبادت و در جای مشخص، در جای مشخصی که اساساً مسجد هست. بله. مدتی رو مشغول عبادت و طاعت میشن و از کار و مشغله های دنیوی دیگرشون دوری میکنن. آیا اعتکاف، ارکان اعتکاف، واجباتش اگر داره، اگر اصلا حکم خود اعتکاف فرمودید سنت هست، سنت مؤکد هست؟ بله. ارکانی که داره این که فقط مسجد باشه و همراه با نیت باشه و اون شخص که طبعا ازش خواسته شده یعنی که این عمل رو میکنه طبعا شخص بدون شک عاقل و بالغ و ممیز مثل بقیه عبادات باشه. بله. اینها در نظر گرفته شدن که از این اشخاص ببینید حتی مرد باشه زن باشه مانی نداره، اما طبعا جای مشخصی رو که خداوند میفرماید که ولا تباشروهن و انتم عاکفون فی المساجد. فی المساجد یعنی مکان رو داره معین میکنه و نفرمودن که و انتم عاکفون یعنی عموم میخواد باشه. آیا این آیه نشون نمیده که اعتکاف در شب بوده؟ چون در روز مسلما مباشرت روزه رو باطل میکنه، کفاره سنگین هم داره. بله. اصل اینه زیرا که اون زمانی که قدر هست شبه و گفتن که طبعا از بعد از مغرب شروع بشه تا نماز فجر. بله. اما این که از اونجایی که روزه هستن و شب در پی آن بودن و روز تبعیت میکنه از شب، گفتن وقتی که قرار شده اون شب قدر باشه طبعا روزش هم برکت‌های خاصی خودشو داره و الا اون اجر و ثواب در همون شبه. و به خاطر همین بعضی از علما فرمودن که شب کسی قصد اعتکاف کنه مانی نداره، درسته براش. و از همینجا اصلا خلافت بین حالا فقط روز هم باشه، روزه باشه، زمان غیر روزه باشه، مسائلی است که فقها در این باره زیاد صحبت کردن که آیا اعتکاف حتما باید همراه با روزه باشه، آیا اعتکاف میبایستی در ماه مبارک رمضان باشه، آیا این که حداقل اعتکاف اینه که یک شب تا صبح باشه یا یک روز کامل 24 ساعت باشه یا لحظات باشه. اما عموما به هر حال علما و فقها در این باره آرایی دارن
که حالا میپردازیم به راجع بله. ترینشون بله. یا آسان ترینشون. آسان ترینشون و اون چیزی که هست و طبعا که دلیل نیومده برای قطعیت زمان که چه زمانی باشه چه قدر باشه. رأی اینه که طبعا ما بنا به فقه شافعی بیشتر بکنیم، بنا به تفسیری که داره درش در این باره، البته اینکه اعتکاف انسان وقتی زمان اعتکاف کنه برای به هر حال میخواد از هر چیزی دوری کنه به خاطر خدا به نیت تقرب الی الله، هر لحظاتی که باشه هر زمانی که باشه قبوله. یعنی اگر کسی وارد مسجد شد و هنوز وقتی مونده برای نماز مثلا قبل نماز رفت یا بعد نماز میخواد بشینه، میتونه نیت اعتکاف بکنه برای هر وقتی که تا زمانی که میتونه. آیا لازم هست که تعیین کنه مثلا بگه من 1 ساعت اعتکاف میکنم، یا همین که به نیت اعتکاف بشینه تا زمانی که میتونه؟ این آزاده. اگر تا زمانی که اصل اینه که انسان نیت کنه تا زمانی که هست، این آزادی دیگه. اما اگر وقت خودش برای خودش معین کرد 1 ساعت، طبعا انسان المسلمون علی شروطهم دیگه، خود وقت زمانی که شرط کرد مثل که نظر میشه دیگه، خودش برای خودش گفت 1 ساعت، پس 1 ساعت بعد بمونه. حتما شاید پشت به هر حال خانواده‌اش کنار ماشین منتظرش حد باشن، اما پس این بهتر اینه که انسان این رو معین محدد نکنه. زمانی که هستم تا این زمانی که اینجا هستم مشکل با من پیش اومده. پس من خلاصه کنم اعتکاف یک عبادتیه و اون عبادت عباره از ماندن و مکث کردن در مسجد هست به نیت عبادت و طاعت، به نیت ذکر و یاد خداوند. حالا همه عبادات میتونه در وقت اعتکاف صورت بگیره. میتونه یک لحظه کوتاه باشه، میتونه طولانی باشه. هر چقدر که نیت کرد میتونه و نیتش هم آزاد هست. چه چیزی اعتکاف رو باطل میکنه؟ ببین اون چیزی که تضاد داشته باشه، مثلا حالا خارج بشن از مسجد ایشون بدون نیازی، وقتی که نیاز نداشته باشه، حالا کسی در مسجد میخواد بره وضو کنه، تجدید وضو کنه، خب طبیعی است که از مسجد خارج بشه بره اونجا. این دیگه جزء نیاز هست، ضرورت داره. اما فکر کنید که حالا ماشین اومده به هر حال آب میوه داره میفروشه، چیز دیگه میوه داره میفروشه مثلا، ولی میتونه بره از بقالی که نزدیک مسجده اونجا یا آب بخره برگرده دوباره، چون آب نیاز داره، نیاز ضروریه. بله. اما میوه خریدن در رمضان، بله در غیر رمضان باشه، بله. اما برای شبش مثلا برای شبش، بله. اما نیازمند به اون نباشه حق نداره بره برای وضو گرفتن، برای غسل کردن. مثلا غسل جمعه آیا وضو رو اعتکاف رو باطل میکنه؟ برمیگرده خونش غسل کنه و برگرده، مانی نداره، باطل نمیکنه. چون جزء بعضی جزء سنن ها، هرچند که بعضی از فقها باز شواهد بر این هستن که این سنته و اینم سنته. اعتکاف سنته، غسل اونم سنته. سنت نمیتونه این سنت رو رها کنه بره سراغ اون سنت و الا این سنت باطل میشه. اما اگر واجب، مثلا اگر غسل واجب باشه نگاه کنیم مانعی نداره و هیچ اشکالی نداره. امیدوارم که چون چیزی باشه ان شاء حتی اگه کسی به خاطر غذا خوردن اوقات غذا برگرده خونش نزدیک مسجد، غذا بخوره برگرده مسجد، بله یا غذاشو با خودش ببره. اما اما بهتره میگیم که اولویت برای اینکه خروج از خلاف باشیم، انسان غذاهاشو مهیا کنه یا اینکه براش بیارن اونجا، این اولوتره. و الا اگر نباشه کسی ولی برای حفظ نظافت مسجد اگه مکان خاصی اختصاص داشته باشه بله، اگر نه بهتره که یا بره خونه یا بره بیرون از مسجد بره که نظافت بوی غذایی که هست. یکی از چیزایی که ما توصیه شدیم خذوا زینتکم عند کل مساجد، اینه که بوی خوشبخشی از زینت هست که ما باید حتما این رو در نظر بگیریم، نه اینکه بگیم چون اعتکاف میکنیم در نتیجه اشکال نداره غذامون هم تو اونجا بخوریم، اشکال نداره لباسامون هم عرقی باشه، اشکال، در حالی که همه اینها منع شده. منع شده با بوی بد بیای مسجد، منع شده که انسان بعضی از غذاهایی که بوی چی داره مثل پیاز و سیر منع شده که انسان در جماعت حاضر بشه. به هر حال بریم سراغ چه یک سوالی بشه قبل از این استاد بزرگوار، این که بعضی از خواهران میپرسند که آیا ما در منزل مکان خاصی که داریم برای مسجدمون میتونیم درش اعتکاف کنیم یا نه؟ علما طبعا اجازه ندادن. اعتکاف یعنی در مسجد، زیرا که در نص آیه هست در مسجد، پس حتما اعتکاف میباشه در مساجد. بله. مساجد بعضی گفتن مسجد جامع باشه، بعضی گفتن هر مسجدی باشه. بله هر مسجدی باشه، اما مسجد جامع اولویت داره، زیرا که برای نماز جمعه که فرض عین هست برای مردان دیگه نیاز پیدا نمیکنن که حالا از مسجد خارج جابجا بشن. بله اینجاست که اولویت فقط به خاطر همینه. ولی اگر که نماز جمعه خونده باشن، حالا میخواد تا روز جمعه آینده که نماز عید باشه، مانی نداره. بله. دهه اواخر شب‌های قدر غیر از اینکه فضایلش رو هم میدونن که بهتر از 1000 ماه هست لیلة القدر، احکام خاصی متعلق به این ماه، چه اعمالی رو انسان انجام بده در این 10 شب آخر؟
عموما طبعا نماز تراویح رو نباید فراموش کرد در این ماه. از سنت های این ماه به حساب میاد که من فکر کنم خودمون در مجالس های قبلی بهش اشاره نکردیم. البته از سنت هست که این نماز باشه، خصوصا نمازهای در شب قدر این افزایش پیدا میکنه. قیام اللیل یعنی ایستادن به نماز، این از این نماز از این اونجایی که فرمود من قام لیلة القدر، آیا با اونی که فرمود من قام رمضان دو چیز متفاوتن؟ کاملا دو چیز متفاوت هست استاد. اون نماز قیام هست، همون نماز تراویح هست، اما در اجر و ثواب در این 10 شبی که آخر ما میگیم بهش حالا اهمیت خاصی بهش داره و توجهی خاصی بهش هست در امت، این فقط به خاطر همون شب قدره و الا شب همون شب هاست، معنی نداره. اما برای حصول این اجر و این ثواب که خداوند درش به هر حال حالا در یک از این شب‌های تک 9 شب رو قرار داده، این یعنی آیا در ما تراویح رو از اول رمضان میخونیم بله و استنشاد میکنیم به اون حدیث که فرمود من قام رمضان ایمانا و احتسابا. وقتی که لیلة القدر رسید، آیا خب قدر از شب‌های قدر هم بخشی از رمضانه. بله. الان این حدیث آیا مقصود اینه که ما هم تراویح بخونیم و هم تهجد بخونیم؟ نه استاد، اینطور نیست. همون در اصل همونه نماز من قام رمضان ایمانا و احتسابا تمام اونهاست، با تراویح تموم میشه. اما به هر حال از اونجایی که تراویح حد معینی نداره، شاید حالا من برداشتم اینه که ما میبینیم که از 15 رمضان یا بگیم از شب 21 رمضان در اصل غیر از نماز تراویح نماز قیام هم میخونند. درسته؟ در تمام مناطق ما این رسم دیگه که نماز قیام میگه ما میخوایم بریم نماز قیام، نماز تراویح خوندن همون نماز قیام است در اصل. اما میگیم که از 21 به بعد هم یک نماز دیگری دارن میخونن به عنوان نماز قیام. آیا این مختص این 10 شب هست یا این 9 شب هست؟ میگیم نه. ببینید از اونجایی که نماز قیام حدی براش مشخص نشده در قول راجع علما، هرچند بعضی گفتن ها بیشتر از 8 رکعت نباشه، بعضی گفتن بیشتر از 30 رکعت نباشه، بیشتر از 20 رکعت نباشه، اما عموما به این رسیدن که حدی نداره. رسول الله صلی الله علیه و آله بر حسب به هر حال که توانی که داشتن در هر شب بنا به مسائلی به هر حال میخوندن، بیشتر خوندن کمتر هم خوندن، علی کل حال کسی منع نکرده. پس اینجوری که منع نشده و شب قدر شب خاصی است که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرمایند من قام لیلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، گفتن که ما بذاریم اون شب رو تمام شب ما قیامشو برپا داشته باشیم. آیا از سنت رسول الله علیه السلام این رو تایید میکنه که 2 بار خونده باشین یا صحابه؟ ثابت نشده که رسول الله صلی الله علیه و آله 2 بار نماز، همون نمازشو از همون اول که میخوندن ادامه پیدا میکرده تا آخر ادامه پیدا میکرده تا دیر شب نماز میخوندن. اما تنهایی نماز میخوندن اون بحث جداست، با جماعت نبوده. بله ولی همون نماز اون اوائل 3 شب جماعت خونده شده، بعد برای نماز ترک کرده برای تراویح. بله این اصل تراویح است که رسول الله صلی الله علیه و آله تا اینکه حالا این نگن که این نماز از رسول الله ثابت نشده، بله رسول الله صلی الله علیه و آله نماز رو جماعتاً خوندن 3 شب تا شب 4 مسجد ازدحام پیدا کرده و رسول الله صلی الله علیه و آله وارد مسجد نشدن به خاطر اینکه نکنه فرض بشه براشون برای امت. بسیار متشکرم. توقف می‌کنیم برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، یه توقف کوتاهی می‌کنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم بعضی از اموری که مرتبط به ماه مبارک رمضان هست. بحث اعتکاف رو، بحث تراویح رو مطرح کردیم جناب دکتر، و اما من میخوام از بحث قیامی که در لیلة القدر انجام میدیم، فضیلت لیلة القدر، آیا عبادت خاص دیگری غیر از قیام بهش توصیه شده در شب‌های قدر؟ اون چیزی که هست استاد عبادت کردن در شب قدر، یعنی خدا میفرماید که لیلة القدر خیر من 1000 شهر. شما هر عبادتی بکنی این است. نگفته که صلات فی لیلة القدر خیر من 1000 صلاه مثلا. ولی بحث یک حدیثی از ام المؤمنین عایشه که بحث دعا کردنه، آیا دعا کردن جز مستحبات توصیه نشده بهش در این؟ هر عبادتی برمیگرده به حالا بگیم که اون فرد تمایلش به چی هست در اون لحظات. یکی هست که الان آمادگی داره که قرآن بخونه،
یکی هست که اون لحظه میخواد شور و شوق داشته باشه با دعا کردن. اما اون چیزی که فضیلت هست حقیقتش خواستنی هاست که انسان داره برای خدا، داره با خدا نیایش میکنه. اون خواسته هایی است و یعنی همون دعا. المؤمنین وقتی که از رسول الله پرسیدن که اگر من شب قدر به هر حال ادرکت لیلة القدر، این دعا چه دعایی بخونم؟ میفرماد که این دعا و حتی در آیاتی هم که بحث صیام هست، بعد از در انتهای آیات یا قبل از اعتکاف بحث دعا هست. بله. اینجاست که پس دعا در این شب طبعا فضیلت خاص خودش داره. هرچند میگیم دعا گفتن که یک عبادتی است که جناب استاد اصلا مقید به زمان نیست، مقید به مکان نیست، مقید به طهارت نیست. انسان در هر حالی میتونه این رو دعا داشته باشه. آدابش چیزی دیگره. بله. آدابش چیزی دیگری هست البته. اما عموما انسان در هر زمانی باشه و در هر جا باشه میتونه با این عبادت چیکار خودش رو مقرب کنه به خداوند عزوجل و خواسته‌اش رو بیان کنه. و طبعا دعا در این شب چنانچه با این حدیث است یک ویژگی خاصی پیدا میکنه، اینکه میفهمن چه دعایی کنن. مثلا اون رو تشویق کردن و اون رو راهنمایی کردن و نگفتن که حالا نماز اولویت گفتن پیدا میکنه. چرا جناب استاد؟ زیرا که هم درش قیام هست، هم درش دعا هست، هم درش قرآن هست، تلاوت هست، قرائت هست و این هاست که انسان طبعا مجاهدت میکنه و ایستاده و خستگی و همه چیزا بهش دست میده به خاطر همون عبادت. و اینجاست که حالا نماز خوندن رو بیشتر توجه شده از حالا مثلا نشستن برای ذکر یا چیز دیگه. بله، بسیار جالب. ما موضوعی که داریم یکی از موضوعهایی که خیلی ازش سوال میشه بحث کفاره و فدیه هست. مقدارش رو میخوایم و سببش رو. الان در مورد کفاره یکی از مبتلات روزه خوردن و آشامیدن و مجامعت کردن، هم بستر شدن. اینا کفاره دارن همه یا فقط هم بستر شدن کفاره دارن؟ در اون چیزی که علما ترجیح دادن و بهش الان بهش معمول هست و حتی از قدما و همچنین معاصرین اون رو بهش توجه دارن و ادله ها فقط این مطلب رو میرسونه که کفاره فقط مونده به مربوط هست به همون ابطال روزه، یعنی روزه را باطل کردن در زمانی که انسان در ماه مبارک رمضان، در روز رمضان انسان با مقاربت جنسی و مجامعت این افطار کنه. یعنی روزه باشن حالا به هر حال واقع بشن بر این امر در صورتی که اینا اطلاع دارن، میدونن که این حرام هست و جایز نیست براشون انجام بدن. عرض کردم حرام است، درسته، اگرچه همسر خودش هست براش حلاله، اما در زمانی که روزه هستند در ماه مبارک رمضان این فعل براشون حرام هست و این فعل طبعا روزه را باطل بکنه، گناه براشون نوشته میشه که نیاز به توبه داره و همچنین کفاره هم براش مترتب هست و قضای اون یک روز، و قضای هم براشون واجبه. پس اولا یکی از مبتلات روزه مقاربت جنسیه، یعنی هم بستر شدن با همسر. در ماه مبارک رمضان از بعد از طلوع بگیم طلوع فجر صادق تا غروب آفتاب ممنوعه. در روز نباید با همسرشون مقاربت داشته باشن. در شب حلاله. ولی در روز هم حرامه، هم روزش باطل میشه، هم کفاره باید بده، هم توبه هم باید بکنه. همونطوری که جناب علی فرمود قضای اون روز رو، اون یک روز رو هم قضا بکنه. اما تنها مقاربت جنسی روزه رو باطل میشه. اگه کسی خود ارضایی کنه اونم روزش باطل میشه. ولی کفاره نداره. قضای اون یک روز برش هست، روزی اون روزش باطله. بله، در مذهب طبعا مذهب شافعی و اون مذهب راجح که خدمتتون عرض می‌کنیم، هرچند امام مالک رحمه الله و حتی ابو حنیفه رحمه الله در این باره اشارات دارن و قولی از امام احمد که هر کسی حد که حرمت روز رمضان کنه، یعنی کسی که میدونه روزه رمضان باید روزه باشه و اون رو باید اتمام کنه و حرام هست که اینها مبطلات روزه مرتکب بشه، حالا روزش رو عمدن باطل کنه به هر وسیله‌ای باشه، حتی خوردن و نوشیدن، کفاره داره. اونا گفتن کفاره هم داره. یعنی چرا روزه خودش قول امام شافعی که راجح اهل علم هست، اهل علم هستن، بله، که این مربوط به اینه. فقط گفتن که کسی که هم بستر بشه با همسرش تو روزهای رمضان، روزش باطله، کفاره هم داره. کفارش چی هست؟ بله، کفارش کفاره حقیقاً کفاره مغلظه گفتن، کفاره سنگینی است. که حالا با یک مقدار زکات دادن بگیم که انسان پاک نمیشه. کفارشون گفتن که اولا اگر هست و امکان داره باید یک برده آزاد کنه. برده که دین روزگار که این وجود نداره.
پس بنا به اون یک روز، حالا اگه بدنا میبایست 2 ماه پی در پی 60 روز روزه بگیره، به خاطر همون یک روز 60 روز روزه بگیره. و اگر نتونست که میبایستی 60 مسکین رو غذا بده. بله. 60 مسکین رو غذا بده. بله. این حالا اختیاری هست یا شرطش که تطابق داشته باشه. گفتن نه، این بر حال اگر اون نتونست این، اگر اینم نتونست، حالا این برمیگرده به خودش. ترتیب هست. بله. ترتیب. خب آزاد کردن برده که برده وجود نداره در این روزگاه، حقیقی وجود نداره، وگرنه همه مردم برده دنیا هستن. بله. و موضوع دیگه این که روزه رو خیلی مواقع است که اون کسی که مرتکب این شده نمیتونه روزه بگیره. اون صحابی که اومد خدمت پیامبر علیه السلام، بله. رسول الله علیه السلام بهش گفت که برده آزاد. گفت که بردم کجا بود؟ پولم کجا بود که برده آزاد کنم؟ فرمود که پس 60 روز روزه بگیر. مشکل من از همین روزه است. بله. یه روزش هم نتونستم. یه روز هم نتونستم صبر کنم. حالا 60 روز روزه بگیرم، اونم دوباره همین بلا سرم میاد. فرمود 60 نفر رو غذا بده. بله. که جایگزین اون هست، بدیل هست در واقع. بله، بدیله. بله. یک کفاره است بر اون گناهی که این دلالت استاد دارد بر این داره که اجر و ثواب اون روز چقدر هست که یعنی کفاره اون میشه 60 روز غذا دادن به غذا. بحث 60 روزی که فرمودید آیا باید پیاپی باشه یا 60 روز؟ نه، اگر روز میخواد روزه باشه باید پیاپی باشه استاد. بله. گفتیم مغلظه همینه. یعنی 60 روز پیاپی باشه. نباید بدون مگر اینکه برخورد کنه به روزهایی که روزه گرفتنش حرامه، مثل عید باشه مثلا. حالا اگه برخورد کرد مثلا فرض کنیم به عید قربان 4 روز رو نباید روزه بگیره. طبعا. بله. اگه این کارو بکنه به نفعشه. وقتی روزه بگیره که بتونه بله که برخورد کنه به اون روزهایی که نباید روزه بگیره. بله. اما 60 مسکین رو این معنی نداره که ترتیب نداشته باشه. بله. در مورد کفاره، آیا کفاره فقط بر مرد هست یا بر زن هم کفاره هست؟ اون چیزی که راجع هست گفتن فقط بر مرد، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی همون بدوی که اومدن و شما اشاره فرمودید درش، رسول الله صلی الله علیه و آله اون رو برای خودش مرتکب حتی اگر زن باعث شده باشه و اصلا خواسته باشه و این رو تحریک کرده باشه و همه شرایط رو فراهم کرده، باز هم مرد باید مرد باشه. بنا به قول راجحی که گفتن و الا بعضی از علما بر این هستن که این تقسیم میکنن. اگر زن مکره بوده، یعنی به هر حال اجبار تحت اجبار گرفته باشه، بله، اگر مشارکت داشته مقصر هستن که میبایستی متحمل بشه و اون گفتن که خودش باشه نصف میگیرن یا اینکه هر دو باید کامل بگیرن؟ نه، هر دو باید کامل بگیرن اگر اونو که دادن. بله حتما. و بعد الان 60 روز زن میگیره، 60 روز مرد میگیره. بله اون جداش. بله. اما اون چیزی که گفتن چون رسول الله صلی الله علیه و آله برای زن قول راجع اینه که مرد، یعنی انجام دهنده مرده. بله. زیرا که رسول اینو نفرمودند که حالا این همسرتون از شما متابعت کرده یا متابعت نکرده، مجبورش کردین، مجبوری نکردین، یا اینکه بهش بگه زنت هم باید بده. نه خیر، رسول الله ایشون گفتن هلکتو. گفتن چی هلاکت کردی؟ گفت یا رسول الله وقعت علی امراتی و انا صائم. میگه به هر حال من مقاربت جنسی انجام دادم، جماع کردم، من در صبح من روزه هم بودم. بله. سوال ما در مورد سوال بعدیمون، یعنی بله. در مورد حالا کفاره رو گفتیم، در مورد فدیه بگیم. بله. فدیه برای چه کسانی هست و مقدارش چی هست؟ چقدر هست؟ فدیه در قرآن یک آیه هست که وعلى الذين يطيقونه فدیه طعام مسکین، یعنی کسانی که روزه براشون سختی به بار میاره و دچار مشکلشون میکنه که اینها باید فدیه بدن. این حکم عام هست، اگرچه تفسیر بعضی از فقها و از مفسرین ابن عباس رحمه الله و دیگر بزرگان گفتن کسانی که در اثر پیری و عمرشون کرده و کهولت سن نتونن روزه بگیرن، روزه براشون مشکل ایجاد میکنه، اینها میتونن فدیه بدن. حالا این قول راجع تفسیر هست که اینها میتونن فدیه بدن، به جایی که روزه بگیرن میتونن فدیه بدن. حالا گفتن که هر کسی که روزه براش مشکل ایجاد کنه، خانمی که حامل باشه به هر حال ها نمیتونه، حالا در اثر ضعف و اینها نتونه روزه بگیره، شاید فشارش بالا پایین بره، شاید به هر حال سکرش بالا کنه، در حال مشکلاتی براش پیش میاد. یا خانمی که بچه رو داره شیر میده، در اثر روزه گرفتن شاید براش مشکل ایجاد کنه برای بچهش، برای خودش، و اینها نتونن به هر حال روزه بگیرند. یا بیماری که بیماریش مزمن هست، بیماریش مزمنه، اینها نتونه روزه بگیره، معنی نداره که میتونه قضا. هرچند که بعضی از فقها درباره زن که حالا حمل داره و بچه داره، اگر خودش هیچ مشکل نداره، فقط به خاطر فرزندش هست، میگن که میبایستی، مذهب شافعیه، چون برای خودش اگر باشه هیچ فدیه هم نداره، زیرا که خودش مریض دیگه.
مریض مستثناست بله. و قضا داره فقط. حالا اگر بیماری که مزمن باشه و حالا امید نداره به بهبودش فعلا، اون چیزی که پزشکان گفتن و نتونه روزه بگیره، اینها میبایستی فدیه بدن که در مقابل هر روز گفتن به هر حال یک وعده یا بگیم یک مد یا بگیم که حدود 1 کیلو تا 1 کیلو نیم، حالا بر حسب جنسی که وزن میشه، اینقدر ایشان میبایستی به هر حال فدیه بدن. بله که فدیه بدن این لازم. حالا این فدیه شاید سال بعدی شما باشه استاد که یا از قبل از رمضان میتونه بدن چون از خودش خبر داره، یا بعد از رمضان بده، یا هر روز منفصلا بایستی بده. این باز مبحثی است که برای علما گفتن ببینید هر چیزی زمانی که وجوب بشه اون جایگزین میبایستی جای اون رو بگیره. بله. بسیار عالی. در مورد قضای روزه رمضان، بله، آیا قضا کردن روزه رمضان آیا باید فوراً قضا کنه بعد رمضان یا علی تراخی هست؟ بله طبعا علی تراخی هست و هرچند که انسان بدهی رو هرچی سریعتر بده بهتره. این عموما این به این صورتی که انسان وقتی بدهکار باشه، حالا چه برای افراد چه برای خدا، طبعا این بدهی رو باید هرچی سریعتر، زیرا که از مستقبل در اولین فرصت میتونه بهتره. این اولویت پیدا میکنه. اما روزه قضا دیگه این به جای یک روز روزه گرفتن هست و مانع ایجاد نمیکنه که حالا متفرق باشه، در هر ماهی 3 روز باشه، یا بخواد اون رو با سنت های غیر مقصوده مثل روزه گرفتن روز 13 14 15 هر ماه، روز پنجشنبه دوشنبه و پنجشنبه بخواد روزه بگیره، مانع ایجاد نمیکنه که اینها با هم قضا بگیره. و اینکه در هفته 2 روز روزه بگیره مثلا مانع ایجاد نمیکنه. یعنی به شکل متفرق باشه یا پشت سر هم باشه یا خلاصه با تراخی و تأخیر باشه، هیچ اشکالی نداره و حرجی درش نیست. گرچه اولا و افضل این هست که زودتر بگیره. آیا کفاره هم داره؟ اگه کسی عمدن روزه ماه مبارک رمضان شو خورده باشه با کسی که غیر عمد بلکه جزو کسانی است که عذر دارن، حالا مثلا یک کسی در سفر بوده یا مریض بوده یا عادت ماهانه بوده زنی روزه نگرفته، بله روزه که نگرفتن اینا عذر دارن، گناهی که ندارن، آیا با اون کسی که عمدن روزش خورده آیا اینا با هم مساوی هستند در قضا کردن، یا اینکه نه باید عمل دیگری هم انجام بشه یا کفاری باشه؟ بعد از میان برنامه جواب را از جناب عالی خواهم شنید. بینندگان عزیز با ما بمونید، میان برنامه میبینیم، برمیگردیم استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. من سوالی رو مطرح کردم در مورد اینکه آیا کسانی که روزه ماه مبارک رمضان رو با عذر شرعی یا بدون عذر روزه نگرفتند، آیا کفاری بر اونها هم هست یا فقط باید روزه رو قضا کنند جناب دکتر؟ اون چیزی که هست که بنا به قول راجحی که قبل از این باز بیان کردیم که حالا افطار کردن در روز رمضان غیر از مجامعت کفاره نداره، کفاره‌ای نداره، اما قضاشن همون قضا هست، بجز این که اون کسی تعمدن و بدون عذر شرعی افطار کرده حتما میبایستی توبه کنه، استغفار کنه و طلب آمرزش کنه از خداوند، زیرا که به هر حال ایشون بدون حق به هر حال یک نوع تجاوز کردن به حد حدود خداوند عزوجل و نیاز به توبه داره. اما اون که عمدن این کارو، اون کسی که عمدن این کار کرده باشه، اما اون کسی که عذر شرعی داشته و مجاز بوده به افطار کردن، مسافر، بیمار، هر کدوم باشه، اینها هیچ گناهی که براشون نوشته نشده و همون اجر براشون نوشته خواهد شد، همون اجر ایام روزه ماه مبارک رمضان، و فقط براشون قضا هست و بس. خیلی از بینندگان سوال میکنن، مخصوصا خانم ها سوالشون این هست به خاطر اینکه در ماه مبارک رمضان عادت نشن آمپول تزریق میکنن که عادتشون رو تأخیر بندازه یا دارو مصرف میکنن که عادتشون تأخیر بشه. آیا چنین چیزی جایز هست؟ بله، در امری که جایز هست یا نه، بله جایزه. بله. خصوصا اگر هیچ عوارضی نداشته باشه، اثرات منفی براشون نداشته باشه و پزشک اون رو منع نکنه، براشون هیچ مانعی نداره و میتونن، زیرا که حکم در ظاهر است و در ظاهر زمانی که به هر حال اون چیز مختلط هست که ضرری وجود نداره دیگه تموم شد. بله. پس اجازه دارن و میتونن این کار رو بکنن، خصوصا در ایام حج که دیگه حالا روزه میشه قضا کرد، اما حج میدونید که خیلی
مشکل هست و انسان گیر میفته، مخصوصا در این زمان. بله، خصوصا در این زمان که انسان همه با چی خودش تایم نیست. مشخص داره، یعنی بله، یه ساعتی پرواز میان، یه هست. ساعتی هم پرواز شد، بله. بعد برگردن. و این اگر این کار صورت بگیره مانعی نداره، اما اگر ضرراتی داشته باشه که انسان براش مضر باشه، خب طبعا دیگه اون چیزی که سنتی که خداوند برای انسان قرار داده همون چیه کافی انسان بشه بتونه، مانعی نداره. بله بسیار عالی. آیا کفاره رو اونایی که کفاره برشون هست یا اونایی که فدیه برشون هست، همونطور که اشاره هم فرمودی، آیا در رمضان باشه یا بعد رمضان این کارو بکنن، آیا یک باره بدن همه رو؟ مثلا اگه کسی یک ماه روزه نگرفته، این یک ماه رو میخواد فدیه بده، آیا همه رو به یک بار بده یا روز به روز بده؟ بله. اصل این که ببینید استاد، ما اون چیزی که حالا این رو واجب میکنه دو چیزه، یکی حصول زمان، یعنی در اون زمان باشه، یعنی روز شروع شده باشه، درسته؟ دوم این که ما این نتونه این رو عملی کنه، یعنی هر عبادتی میبایستی سببش متوفر باشه که واجب بشه. فکر کنید که ببینید فدیه ماه مبارک رمضان تا زمان که روز رمضان شروع نشده خب طبعا چیزی نیست دیگه، درسته؟ بله. اما همین که رمضان وارد شد، یعنی شروع شد ایامش، ماه به هر حال رمضان رسید، حالا میگیم این واجب شده. زمان وجوب پیدا میکنه که اون ایام بگذره. ببین یعنی کفاره یک روز رمضان وقتی اون روز تمام بشه براش واجب میشه، درسته؟ شروع شده، سبب شروع شده که ایشون روزه نگرفتن و الان ایام روزه هست، اما وجوبش هنوز تمام نشده، زیرا که اون روز تمام نشده. پس در اصل اینه که هر وقت یک روز تمام شد ایشون میبایستی واجب اون روز رو پرداخت کنن، فدیه اون رو پرداخت کنن، این اصله. اما اگر که زمان رمضان شروع شده باشه از جایی که سبب فراهم هست، اما وقت وجوب نرسیده، کسی بخواد سبقت بگیره مانعی نداره. این در مسئله بسیار قشنگی است، حتی در عبادات دیگه. مثلا کسی زکات بخواد بده، کسی میخواد زکات متحمل بشه، اگر نصاب داره، ما در زکات دو چیز داریم، یا نصاب داریم و حول. بله. درسته؟ یعنی یک سال ازش بگذره. بله. کسی نصاب داره اما حول نگذشته، اگر این به نیت زکات بده مانعی نداره، قبوله، ولو که حول ازش نگذشته باشه. اما اگر کسی حد نصاب نداره، هنوز به قیمت 85 گرم نداره، بله. به نصاب نرسیده، خب طبعا حول ازش نگذشته باشه، خب دیگه حول نداره اصلا دیگه. بله. درسته؟ حالا کسی بخواد به نیت زکات بده، میگه بعد حساب میکنم، این قبول نیست، زیرا که هنوز سبب فراهم نشده. بله. پس اینجا هم اگه کسی روزه رمضان شروع شده باشه، بخواد کسی کفاره بده، چون که حالا بیماری مزمن داره دیگه، نمیتونه روزه بگیره، میخواد هر 30 روزو بده، مانعی نداره، قبوله. علما قبول کردن تو رمضان، حتی هنوز رمضان تموم نشده، همون رو که تموم نشده باشه. حالا اگر که صبر کنه که رمضان بگذره، تموم بشه، پایان پیدا کنه، بخواد یه باره بده، بازم مانعی نداره. حالا اگر جایی بود که مردم نیاز داشتند، حالا زودتر بده، اشکال نداره. اگر بعد رمضان همین رو بده، بله. حالا این به یه نفرم بده، مانعی نداره، به چند نفرم بده، مانعی نداره، چند نفر دعوت کنه بین طعام بده، بازم مانعی نداره. مشکلی نیست اینجا. بله. در مقدار فدیه اشاره فرمودید، ولی بله. اختلاف نظرهای وجود داره، از بین 700 گرم بله. شروع میشه تا 1.5 کیلو. بله، حسب چون کدومشون رو باید انتخاب کرد؟ ببین به نظر شما کدوم اولاتر چیزتر است؟ استاد این برمیگرده به وضع اجتماعی اون فرد، وضع اقتصادی اون فرد. بله. اگر وضع اقتصادیش معتدله، همون 1 کیلو بده. اگر ضعیفه، حداقلش 800 گرم بده، 750 800 گرم بده، مانعی نداره. و اگر بهتره، البته نوع جنسی هم که میده باز این حکم پیدا میکنه، بستگی داره به شرایط خودش. و همچنین ببینیم چه چیزی رو میخواد بده. ببین اگر میخواد مثلا چیزی بده که سبک هست، و طبعا باید مانعی نداره که وزنش کمتر باشه. چیزی باشه که سنگین باشه، مثلا خرما باشه، به عنوان مثال میگم، یا برنج باشه اصلا. خب برنج نسبت به جو وزنش خیلی بیشتره. بله. امروز همه به چی حساب میشه؟ همه به وزن حساب. یه پیمانه نیست. بله. همه به وزن حساب میشه. همون 1 کیلو را برنج بده، خرما بده، معتادش همون جو بده، گندم بده. بله. مانعی نداره. به هر حال یک قیمت 1 کیلو برنج رو بده، معذرت میخوام البته در اینجا، یا همون غذا 1 کیلو برنج رو بده، مانعی نداره. بله. اشاره کردید به قیمت. بله. این نقطه جالبیه که مورد سوال خیلی هست و اختلاف نظر فقها هم در این باب معروفه. بله. آیا اگه قیمت رو بده مجزی هست؟ ببین کسی نمیتونه رد کنه، زیرا که به هر حال یک مذهبی از مذاهب اهل سنت، امام ابو حنیفه رحمه الله، به این امر اشاره کردن و این رو جایز دونسته. و هرچند که جمهور بر این هستند که قیمت درست نیست، اینا که زیرا که الفاظ که در حدیث روایت شده به همون
طعام هست. بله. اما خود جمهور باز اعتراف دارن که اون طعامی که ذکر شده در حدیث برای حصر نیست. برای حصر نیست. درست. بله. پس برای حصر اگه نباشه معناش اینه که به عنوان مثال آورده. یعنی اون چیزی که قوام حیات مردم بوده برای مردم در اون زمان. بله. اون چیزی که الان مقومات حیات هست برای انسان، اگه انسان بده برای اینها دشترگان معنی نداره. هرچند که بعضی از ائمه باز فرمودن از قدما که برمیگرده به حال خود فقیر، ببینم چی براش بهتره. خب در این روزگار فقیر، مخصوصا این روزگار گوشت خیلی گرونتر از 1 کیلو گوشت خیلی گرونتر از 1 کیلو برنج. بله. خب آیا گوشت بده بهتره؟ اجر بیشتره؟ نه، گوشت از اونی که احتمال فساد برش هست و نمیتونه بمونه براش درست نیست. به خاطر همینم امام ابو حنیفه برگشته به قیمت. گفته که قیمتش بده اون میتونه چون لازم داره اون کارو بله بکنه. اون چیزی که میتونه، همچنان که اشاره فرمودید، خب الان فکر کنه چند نفر میخواد فدیه براش بده گندم. اگه گوشت جایز بود خیلی بهتر بود برای فقیر، چون قیمت برنج رو بهش میدن. قیمت برنج رو 1 کیلو برنج قیمت برنج رو که بهش میده، بله نمیتونه باش 100 گرم گوشت بخره. بله اگر قیمت 1 کیلو گوشت بهش میدادن شاید امروز بهتر میتونه 10 کیلو برنج میتونه بله میتونه بخره. اینجاست که اگر به قیمت برگردیم امروزه، حالا نمیخوام مخالف جمهور کنیم، به رأی امام ابو حنیفه رحمه الله بهش احترام بذاریم، شاید به نفع فقیر باشه. بله. و اولویت پیدا کنه. والله اعلم. بله بسیار جالب. بریم سراغ موضوع دیگری، بحث چیز هست، زکات فطر. بله. زکات فطر حکم شرعیش چیه؟ واجب هست، واجب طبعا عینی است که فرض رسول الله صلی الله علیه و سلم. خب بگیم عبارت فرض رو بگیم، چون در نزد احناف فرض با واجب یکی نیست. بله. فرض هست که برای هر کسی که حالا حیات داره، ولی اون خانه، سرپرست اون خانه، میبایستی از خودش و بچه‌هاش، بزرگ و کوچک، زن و مرد، میبایستی به هر حال 1 صاع یا 4 یا 3 کیلو بگیم، میبایستی از هر نفر همون زکات فطر رو که حالا هر چی میخواد باشه. فرمودید 3 کیلو. 3 کیلو حد اکثرشه. یعنی حد اقلی که اهل علم گفتن 2 کیلو. 2 کیلو نیم گفتن. 2 کیلو نیم گفتن. بله. این بازم فرق میکنه. حداقل از 2 کیلو و نیم گفتن، 2 کیلو 450 گفتن، تا 2 600 700 800 تا 3 کیلو هم گفتن. بله. 3 کیلو بیشتری نشست. این اختلاف نظرم برمیگرده به پیمانه هایی که بوده، چون در اون زمان با پیمانه حساب میکردن، نه با کیلو. پیمانه ها خب پیمانه بوده که 3 کیلو جا گرفته، یکی دیگه میبینیم 2 کیلو نیم جا گرفته. حجمش همون جنسی که باش پیمانه میزدن باز در تفاوت میکنه. بله. همون امر باعث میشه که انسان و حتی نوع برنجی یا نوع گندمی که باش پیمانه، گندم شام باشه، گندم فلان باشه، گندم فلان باشه، باز در وزن مختلفه. همین امر باعث شده که انسان علما چیکار کنن؟ اختلاف داشته باشن و احتیاط در نظر بگیرن. بله. اینجاست که بله برای پس زکات چه کسایی واجب هست؟ بر واجبی که اون کسی که داره، این 3 شرط هست: آزاد باشه، مسلمان باشه و توانایی پرداخت داشته باشه. برای این کسی که این شروط داشته باشه واجبه براشون که پرداخت کنه از خودش و اون کسانی که تحت کفالتش و تحت دفقه. یعنی بر همه مسلمانان واجب. بر همه مسلمان واجبه. زن و مرد و بچه و پیر و جوان و همه. بله. روزه گرفته باشه یا نگرفته باشه، اومده باشه رمضان اومده باشه، براش واجبه. براش واجبه، حتی اگر روزه نگرفته، عمدن نگرفته. حتی عمدن نگرفته باشه، این واجب است. اما از حکمتش این امتیازی است برای کسانی که روزه بودند. اون کسی که روزه نبوده، این زکات فطر گناهان اون رو نخواهد بخشید و نخواهد شست. اما کسی که روزه بوده، از اونجایی که ما صحبت کردیم در روزه، یعنی اگر تفاوت اینه که اگر اونی که روزه نبوده زکات فطر رو هم نده، میشه 2 تا گناه. 2 گناه. بله. ولی حداقل اینو انجام داد، حالا اگر اجر کامل رو نبره، اما این واجب رو انجام داده، یک واجبی رو به جا آورده. بله. اما اونجا باز این که واجب به جا آوردن، امتیازاتی که از حکمتی که این هست که فهو طهرة للصائم من اللغو والرفث او كما قال صلی الله علیه و سلم. طهرة یعنی در اصل و طعمة للمساکین. و این که چیکار میکنه؟ اون شخصی که روزه بوده براش این یک امتیاز به حساب میاد که حالا نقص هایی که در روزه اون بوده اون رو خواهد پوشاند. بله. یعنی الان خانواده‌ای که اگه 7 نفرن، از اون بچه‌ای که تازه به دنیا اومده تا اون پیری که 100 سالش هست، بر همه اینها واجبه، ولی بر ولی خانواده، سرپرست خانواده اون رو ادا میکنه به جای بقیه.
آیا زکات فطر، خیلی هستند در جاهای مختلف سوال رو میپرسن، گرچه سوال بسیار شاید بعضی از این سوال اسم مشمئز بشن از جهتی، میگن زکات فطر یک زن بر شوهرش واجبه یا بر خودش؟ نه، بر شوهرش واجبه. بله. زکات فطر چون نفقش برش واجبه. احسن، هر کسی که نفقش بر اون آقا واجب باشه حتما میباسه. ببینید خواهر نفقش در اصل شاید برای برادر واجب نباشه اگر شوهر داشته باشه یا اگر از شوهرش طلاق گرفته باشه، اگر پدر باشه. اما اگر این خواهر بی سرپرست باشه که تحت سرپرست این در اومده، پدر و شوهر نباشه واجب بر برادر، واجب بر خودش هم مال نداره، خودش هم فقیر باشه، مال نداشته باشه. اما اگر خودش مال داشته باشه با خودش هست، با خودش، زیرا که نفقش با واجب میشه. وقت پرداختش ما 1 دقیقه وقت داریم فقط. بله. کی پرداخت بشه؟ وقت وجوبش در اصل از اتمام شدن ماه مبارک رمضان، یعنی شب عید آخرین تا قبل از نماز. بله بله. فمن اداها قبل الصلاه فهو زکات مقبوله ومن اداها بعد الصلاه فهو صدقه من صدقات او كما قال صلی الله علیه و سلم. ولی اجازه داره از اول رمضان یا از نصف رمضان؟ از اول رمضان اجازه دارن. بعضی از گفتن از نصف رمضان. گفتم که وقتی سبب وارد شد، سبب اولی ما یک عمومی صحبت کردیم دیگه در اونجا زکات اینا، پس از رمضان اجازه دادن، اما افضلش این که آخر رمضان باشه. بسیار متشکرم از حضور شما جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد. بسیار متشکرم از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. خداوند می‌خوانم که طاعات و عبادات همه ما رو بپذیره و اون اجر و ثواب و اثری رو که به این ماه بخشیده است در وجود ما، در وجود خانواده ما، اهل و عیال ما، برکتش رو در تمام زندگی لمس کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و بارک علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.